سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که جور صحتمند باشید. بازم با یک ویلاگ جدید در خدمت شما هستم. دوستا این جای را که ببینید کمپ هست، یک از کمپ های یونان که شهر یوانانا و این جایی که خود کمپ قرار داره کاچیکا هست. دیگه اینجا 1000 تا الی 2000 تا مهاجر زندگی میکنن. اینا کنکس ها بعضیاشون کوچیک هستن، بعضیاشون بزرگتر. اونایی که یکم بزرگتر هستن تو خانواده توش زندگی میکنن، اونایی که کوچیک هستن یک خانواده توش زندگی میکنن. اما میخوام بگم واقعا توی این کمپ ها زندگی خیلی سخت هستن. از بیرون این رقم دیده میشه اما داخلش خیلی خراب هستن. دیگه امیدوارم که هر مهاجری توی کمپ ها زندگی میکنن با زودترین فرصت بتون از اینجا برای دیگه خودمونم تقریبا کارامون جور شده و پاسپورتمون گرفته، منتظر آیدی هستیم. انشالله با زودترین فرصت بتونیم از اینجا بریم. دیگه دوستا لایک و سابسکرایب یادتان نره. دوستتان دارم. تا ویلاگ بعدی، خدا نگهدار.